در خلوتی سنگین در سحرگاهی آرام در کنار اندیشه بر فراز قله درک نشستم و کوله‌بار تجربه هایم را گشودم و دیدم که خیال مشتاق ذرات اندوخته هایم را در فضای نگاهم پاشید و دیدم که این ذرات چه روشن و ملموس در چهارسوی من تصویر شد. در اولین نگاه در راست سوی خود دیدم سرزمینی آباد را در دشتی پر از درختان دانش و خانه‌هایی که پنجره‌هایشان صحبت از روشنایی داشت و دیدم مردم شهر را که چه سرشار و سرزنده در جنب و جوشند و انگار که مزه شیرین زندگی را خوب می‌دانند. افق روشن آنجا خط ترسیم شده زیبایی بود برای تفکیک آسمان صاف شهر از تراکم واحدهایی با ساختار موزون که تجلیگاه هنر و صنعت مردم آن دیار بود و محصول دست‌هایی گرم و با تجربه. تردد متین آبران شهر حکایت از آرامش اندرون آنها داشت و رضایت از قانون در توازن رفتارشان موج می‌زد. رد ستارگان درخشان و هلال کمرنگ ماه به تدریج در پرتو خورشید نورسیده محو می‌شد و ورود لکه‌های سپید ابر نوید باران را داشت برای جنگل‌های سرسبز و گیاهان منتظر. آنچه در این دیار حیرت مخمور را بیدار می‌کرد قامت رسای زیبایی بود که در آن هیچ ابهامی یا در هیچ پوششی از متاع افکار عبث و جنس خیال باطل نبود. آنچه بود حقیقت وجود و هستی زیبایی بود که بیانگر توان و قدرت خلاقیت آفرینندگان را جلوه‌گر می‌ساخت. اما دیری نپایید که واقعیت دیگر افکار مبهوت مرا به خود معطوف داشت، واقعیتی که فریاد می‌زد اینجا سرزمین من نیست، اما نمی‌دانست که دیرگاهی است حقیقت تلخ بی تعلقی من به یک سرزمین آباد در گورستان هویت و غرورم مدفون شده است. اندوه بی پایان این حقیقت در افکار من مرا مجبور به گردشی در جهت مخالف کرد. در این گردش ناخواسته چشمانم به تماشای سرزمینی دیگر نشست، ساکت و بیروح و فرو خفته در غمی غمناک. آثار زور و ستم بر دیوارهای کهنه و قدیمی شهر نگاه را خسته می کرد و خیال را افسرده. افق شهر رنگ باخته بود و خانه‌هایش در طوفانی نیمه جان میان آسمان و زمین سرگردان. آبران آسی شهر همانند کاغذپاره‌هایی همراه باد در تقلای سکون گرد محوری نامرئی در لرزه‌هایی میرا گویی نوسانات پایانی خود را می‌گذراندند. زنگار غم که چهره شهر را در حاله‌ای کبود فرو پیچیده بود در فریادش التماس باران داشت. انوار پیکانگونه خورشید قلب مه‌آلود شهر را نشانه داشت و در این جدال نور و تیرگی تولد نوزادان شفافیت یادآور تبلور قطرات اشکی بود که فرو می‌چکید بر گونه‌های دیواری شیشه‌ای که ایستاده بود در مرز سرما و بخار. ابرهای مشکوک، آبران آسمان، نسیم سرشاری، سرگردان و متحیر، درختان لخت در انتظار جامه‌های سبز تراوت و حجم شهر آبستن حوادث بود. در حیرتی غریب از این چپنگری مبهم، در فهمی کور از دیدار این دیار عجیب، به تماشای فراروی خود نشستم. روبرویم سرزمینی بود، هم آشنا و هم بیگانه. اما هرچه بود آنجا سرزمین من بود، سرد و ساکت و غمگین، قبرستان همه خوبی‌ها، سرزمین خرابه‌های تاریخ، تابوت تمدن پیشین،
و جلوگاه تحجر و غفلت. آنجا خط افق خط شلوغ فرار بود، آنجا پنجره‌هایش بوی جاسوسی میداد و خانه‌هایش ساکنین غمزده‌ای داشت که انگار لحظه‌های عمرشان را در شلوغی شهر گم کرده بودند. آنجا هیچ کس زمان را نمی شناخت، آنجا بازار ارزش‌ها کساد بود و دکان‌های بیمایگی پر مشتری. آنجا حرکت یعنی رویش ریشه‌های خرافات که بر پیکر سبززاران می‌پیچید و هجوم مهلک خارها در پای هر بوته‌ای که در هوای رستن بود. آنجا دیوار استبداد را پیرامون شهر دیدم با تابلویی که بر آن واژه زندان هویت مردم آن دیار را تعریف می‌کرد. آنجا تراکم نقطه‌های گریز بود، گریز خویش‌ها از خود، گریز مردم از شهر، گریز شادی از دل، گریز اندیشه از مغز، گریز خوشبختی از زندگی، گریز خورشید از روز، گریز نور ستارگان و ماه از شب، گریز آب از دریا، گریز دوست از دوست. آنجا مسند حکومت کلاغان سیاه بود و لاشخورهای هولناک و دژخیمان بیرحم. آنجا انسانها در لاک‌های مرئی و نامرئی خود فرو رفته بودند. آنجا درها به روی غارتگران باز و قفلها برای بستن دهانها بود. آنجا نان صنعتگران زنجیر در روغن و کار شکنجهگران بازاری گرم داشت. آنجا کاربرد جر ثقیل‌ها برای حمل محموله‌های وزین نبود. آنجا دیدم که جر ثقیل‌ها در صنایع اعدام به کار می‌رفت. آنجا پیمانه‌های شراب بوی تازیانه و شلاق می‌داد و موسیقی شهر نوای دردمندان و زجه مادران داغدار بود. آنجا سرمایه مردم ضعیف اعضای بدنشان بود و سرمایه حکام شهر خونبهای آزادی خواهان این سرزمین. آنجا شادی را در بسته‌های کوچک می‌خریدند و در رگ‌هایشان تزریق می‌کردند. آنجا کارتون‌ها قصرهای مردمانی بود که دانش دزدی را نمی‌دانستند. آنجا پارک‌ها به جای هوای آزاد پر از ذرات درد بود. آنجا گاهی قیمت یک لقمه نان با بهای 1 ساعت هماغوشی دردناک یک زن یکسان بود. آنجا زاهدانش برای پرتاب ریگی بر شیطان به خانه خدا می رفتند و عابدانش در کاخهای بزرگ نوید بهشت را به مسخ شدگان خود می دادند. آری آنجا سرزمین من بود، سرزمین غم، سرزمین اندوه، سرزمین حزن. اما چه زود پیکر درکم فرسود و نگاهم در چشمانم خشکید. دیگر طاقت اندیشم تاق و سردی اشتیاقم صف واژه‌هایم را برهم زد. در همین تصویر سوم بود که باز ماندم. عزم رفتن نور امیدی را در وجودم و گرمی اندکی را در رگ‌هایم آورد و از ادامه دلتنگی هایم باز داشت. زیرا شهر واپس نگاهم تنها امید من بود که مرا توان تداوم به این زندگی حزن‌آلود می‌بخشید. کلید آنجا و هرچه در آن هست را در میان مشت فرو بسته‌ای به آینده سپردم و برخاستم و با آرزوی خیزش‌های دیگر به راه افتادم به سوی مقصدی نامعلوم که شاید